هنری که بیش از 2500 سال از غرب تا شرق دنیای باستان تا به امروز زنده مونده. اما این هنر کهن به دست آخرین نسل از استادکارانش رسیده. مردانی که تکه‌ای از هنر و هویت یک سرزمین رو به دوش می‌کشند. درود به همگی، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بعد از یه مدت خیلی زیاد دوباره برگشتم با یه ویدیو جدید. چند سالی بود که از خود شهر شیراز ویدیویی نداشتم. البته حالا جای تاریخی نیست، قراره که یکی از صنایع دستی ایران رو بریم ببینیم که دیگه نفسهای آخرش رو داره میکشه و شاید آخرین نفرایی باشن که این کار رو دارن انجام میدن. الانم توی خیابون آسونه هستم من، محله موتاب‌ها. میریم حالا پیش آقای استاد پیراحمدی تا مراحل این کاری که انجام میدن نمدمالی رو از اول تا آخرش با هم دیگه ببینیم. اینجا کارگاهی هست که حالا قراره نحوه درست کردن نمد رو داخلش ببینیم. نمد کامل شده اینجا هست و اینم تقریبا دارن شروع میکنن، طرحش رو دارن میزنن که شروع کنن. حالا آقای پیراحمدی بیان یه توضیحات رو برامون بدن و مراحل رو دونه دونه با هم دیگه ببینیم. در خدمت آقای پیراحمدی هستیم، آخرین نسل از نمدمال‌های شیراز. الان هم در حال طرح زدن هستن. آقای پیراحمدی توضیح میدید چند ساله توی این کار هستید؟ چند نسل؟ پدر اونم نمدمال بوده، یعنی 3 قرن توی کار هستیم. خودتون از چند سالگی شروع کردید؟ من خودم 6 سال، 5 سال، 7 سال، چون پدرمون توی کار بود از بچگی رفتیم توی کار بودیم. نمد اون موقع عشایرها می بودن برای چون که همش تو بیابون بودن، مینداختن روی سنگا. بعد به شما از کنم نمدایی بود میچیدن برشون، بهشون میگفتیم نمد کول، کردک. آره دیگه. بعد برای کمعدد، پادت نمد خوبه. حالا عشایرها دیگه به اون صورت نمیان نمد ببرن، همه شهریان میبرن. از چی درست میشه؟ از پشم بهره، فقط پشم بهره. پشم میشم نمیشه. اینا که میبینید خودشون رنگ کردن. بله، اینا خودمون رنگ میکنیم، آبی میکنیم، سبزه، زرده، بله، قرمزه. اون موقع این محل 100 تا خانواده توی نمدمالی بودن. نمدمالی کوچه هم اسمش کوچه موتابا هست. این موتاب یعنی چی؟ قدیما همون موتابیدن. یه چادرهایی هست عشایرات، چادرهای مشکی هست، از موه، از مو میبافن، مثل قالیه. به خاطر اونه اسم کوچه. بله، کلا محله کارشون موتوی بوده. موتوی بوده. نمد واژه‌ای پهلوی با تلفظ اصلی نمد است که عموم مردم به عنوان فرش از اون استفاده می‌کردند. نمد نسبت به زمین پوش‌های دیگه قدمت بیشتری داره. قدیمی‌ترین نمونه‌هایی که از این هنر باستانی کشف شده از گورهای پازیریک در آسیای مرکزی به دست اومده. فرش پازیریک فرشی منتسب به ایران دوره هخامنشی در همین گورها در سال 1949 میلادی توسط باستانشناس روس کشف شده. از قدیمی ترین نقش هایی که میشه نمد رو درش دید، نقش برجسته های مردان مادی و پارسی با کلاه نمدی در تخت جمشید است. اینا رو میگن تنکه، اینا رو نوارا. بله، اینا از پشمه. بعد باید نازک بیرزیم تو قالب، قرمزش رنگ میکنیم. مشکی ها دیگه رنگ نمیشه، خودش مشکیه. یعنی میتونیم میذارم دور نمده. بعد میگیم میشه مداخل، میشه از اینا چی میشن، میگیم میشه مداخل.
نوار رو برای چی گذاشتین وسطش؟ گذاشتم میونش، گذاشتم کلوفتهش. این قیچی و من عموی داشتم نمدمر بود به نام جلیل، سه نوشته جلیل، یونی نوشته جلیل، اسم خودش زده مور بدبخت، قیچیش گیر ما. آب میپاشید به چسب به هم دیگه؟ بله. میگنش کلک. البته چوب بادم، اینا چوب بادمه دیگه، شنور میدن خودشون درست میکنن. چند کیلو پشم استفاده میشه؟ نیم کیلو سفید، 1 کیلو نیم هم بوغ. من پشم رو بریزید داخل چی میشه این؟ چیکارش میکنه؟ پشما رو میکنه مثل اون. جداشون میکنه. بله. مثل این پنبه. الان جوریه. درست. این نزدن. این پشمی که الان پشت بهره بوده. بعد که میزنیم میشه سی. قبلا با چه وسیله‌ای انجام میدادن؟ چی بود اسمش؟ به کمون. کمون. کمون اونا. سینه دیوار واسه. با این وسیله پشما رو میریختن روش رو میزدن. حالا باید بند بگیریم، میگنش بند بگیریم. نوعی بنده. بند باید بپیچیم دورش که باز نشه، بندازیمش تو دستگاه. بند رای نگیری از هم باز میشه. قدیما باید نیم ساعت جور پا بزنیم. نیم ساعت میرفتیم میمدیم. حالی دستگاه میزنه. دستگاهی که درست کردم برای این کار ربع ساعتی با دستگاه زده شد.
ببینیم حالا چه شکلی میشه. به این صورت در اومد. بسیار زیبا. همه استوک شد. و این کار دیگه میچسبه همه به هم دیگه. بله. پشما میچسبه به هم دیگه، میره برای مرحله بعدی. عکس‌ها پهلوونه قدیم. همه مال شیرازن؟ نه، من همه شهر هستم. همه شهر. آقای پیرحمدی هم خودشون جز ورزشکارا و پهلوانای قدیمی بودن. یا عکسی که مال چند سال پیشه این؟ 30 سال بالا، 33 ساله. چند سالتون بوده اینجا؟ 35 ساله. 27 ساله بودیم. 7 سالشون بوده اینجا. عالی بودن. یه 2 بیت شعرم بالا نوشته. میخونین برامون آقای پیرحمدی بالا؟ زین عکس غرض نه پهلوانی است مرا، یادآوری از روز جوانی است مرا. روزی که در این خاک قدم بنهادم، دیدم که در این راه بقا نیست مرا. دیروز ما تا اون مرحله پیش رفتیم، حالا بریم بقیه کارو ببینیم استاد پیرحمدی چی کار میکنن. مرحله لو گذاشتن بالا هست بهش میگن. چی گذاشتن؟ لو گذاشتن بالا. دوباره میذارن بالا که صاف بشه، صاف در بیاد. یعنی پشما رو میذارید که لبه کلوفتر بشه؟ بله، یه جاش نازکه باید پش بذاریم زیرش بشه همه جاش بشه مثل هم. مثلا اینا نازکه خود پش بذارم زیرش. این طرح هم یه کار جدیده که آقای پیرحمدی شروع کردن. بعد از این که اینو تموم کردن میرن سراغ این یکی بزرگتره دیگه. 2 در چنده؟ 1 و 20؟ بله. این صابونه با آب باش دستمون نمانیم که سفت بشه. آبو بشه اینگه ماست، باید سفتش بشه مثل ماست، یعنی سفت میشه. کاری هم دارن انجام میدن به خاطر چسبندگیه که پشما بچسبه. درسته آقای پیرحمدی؟ بله. با آب خالی نمیشه مثل نه. اون سری اولی چیز کنین ها؟ نه. حتما آب صابون باشه. استفاده از آب و صابون باعث میشه سطح مورد مالش نرمتر بشه و در نتیجه قسمتی از دست که ساعتها در معرض تماس با پشم قرار میگیره سالم بمونه. نمدهایی که با آب و صابون مالیده میشن بعد از خشک شدن سفت‌تر و غیر قابل انعطاف‌تر از نمدهای آبمال هستند. البته بعد از استفاده از این نمونه خشکی و غیر قابل انعطاف بودن نمد از بین میره. پشمو رو میذاریم یه خورده پس لوا کلوف بشه، هم زودتر هم میگیره، زودتر هم میچسبه. یعنی میگیری یعنی
زود میچسبه. باید بچسبه. میاره دیگه داخل دستگاه. این هفتهی برای تو دستگاه. مثل سنباده ها. صاف سیغلش میکنه نه؟ مثل سنباده. مثل سنباده. اضافیاشو میگیره. موها رو میگیره. ما اضافیاش کنم. البته قدیم حالا ما باید همه کارش بکنیم خودمون. قدیم چند تا بودن. میخوای قیچی بیارم؟ قربون دست. کجا؟ روی اینجا پایین نشد این همه. چند نفر بودن. هر کی کارش میکرد. یکی آجر میکشید رو نمدو. به جای سنگو آجر میکشید؟ همون جای جای شاید من میخوام بکشم آجر میکشید. او آجر میکشید ها کاکو. ها کدومشون یک کاری میکردم. حالا ما باید همه کاراش خودمون بکنیم. این دیگه مرحله تموم شدنشه. دیگه آخرشه. دیگه الان این سنگو که میکوبیدیم برای چی بود؟ این برای دوباره گرد بشه. صاف کنه. این سنگ صافیو باور کو 200-300 سال عمر داره. سیستو شده از بس مشته شده رو نمد. سیغل چه کسایی دست خورده بی دست هاشون خورده بی حال بدبخت همش موردن. حالا آخرش منم آقا اسماعیل 120 ساله باشه آقا 120 ساله 53 سال توی کارو هستم. یعنی 6-7 سالم که بوده اومدیم پهل پدرامون خدا بیامرز کار کردیم. پادوبکی کردیم توی خونه نمدمالای همه. بعد اینقدر که توی کارو بودیم یه موقع میبینیم نمدمون عیب به هم میزنه. همینطور شد. علتش چیه؟ خب دیگه
یا لوش نمیگیره، یه عیبی به هم میزنه. نه نشد. 50 سال توی کارو بودیم، یه نمدمون با عیب به هم میزنه. یعنی هنوز جای داره. هنوز ما نشدیم. با شاگرده روزگار کردیم بسیار، در کار جهان هنوز استاد نیم. یه موقع این اشایرا، ترکا همه تیره، خیلی تیره هستن ها. بله. بعد این محل هم خیلی نمدمال بود. اینجا بله. معروف به کوچه نمدمال است. ها این کوچه خیلی باور کن 60-70 خونه نمدمال بود. بله. هر کدومش هم 6 تا 5 تا 7 تا 8 تا مشغول کار. پسر داشتن ها، نمدمالی میکردن ها. این اشایرا بهار که میشد میرفتن این نمدمالا پشماشون میبودن. بعد پاییز که میشد میخواستن برن سرحد، میمدن برای نمد. آن که آورد مرا باز برد در وطنم. از کجا آمدم آمدنم بهر چه بود، به کجا میروم آخر نه نمای وطنم. رسیدیم به آخر ویدیو. دمتون گرم که تا اینجای ویدیو با اون همراه بودید. امیدوارم که لذت برده باشید و تونسته باشم حالا گوشه ای از این هنر سنتی و باستانی ایران رو بهتون نشون داده باشم. امیدوارم که بمونه به یادگار و کسایی باشن که بیان توی این کار علاقه داشته باشن و این کار ادامه داشته باشه و همینجا تموم نشه. اگرم خواستید بیاید از نزدیک این کار رو ببینید یا حالا سفارشی دارید، خیابون آسونه، کوچه 6، کوچه موتاب‌ها. داخل کوچه که اومدید، کوچه اول سمت راست کارگاه هست که بیشتر هم صبح هستن. آقای پیراحمدی عصرا کار نمی‌کنن. این ویدیو هم از استان گلستان میذارم بالای صفحه، اگر هنوز ندیدید برید تماشا کنید. دمتون گرم، تا ویدیو بعدی بدرود.